بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم إنا نحمدك على ما هديت ونشكرك على جزيل ما أسديت ونستعينك على رعاية. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق الله السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله مولانا العظيم. بزرگان محترم، جوانان عزيز، و اهم وطنان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. صحبت امروز انشاءالله پیرامونی جایگاه ماه محرم در قرآن و سنت و فضائل روزی عاشورا و شاید هم تماس مختصری داشته باشیم پیرامونی جایگاه اهل بیت و صحبت مفصل انشاءالله درباره قیام حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه و جایگاه اهل بیت. شاید در جمعه آینده یک بخشی از او را بتانیم که خدمت دوستان عزیز به قدر توان بشری انشاءالله عرض کنیم. بدون شک، همان طوری که خداوند جل ذکره در مابین مخلوقات انسانها و حیوانات و همچنین امکنه یعنی مکانها فضائل و برتری بعضی بر بعض در قرآن و سنت ثابت است، انسان با تمام مخلوقات برتری دارد و در مابین انسانها مؤمن بر تمام انسانها برتری دارد. متقی و پرهیزگار از همه به خداوند نزدیکتر است. همچنین ایام، اوقات، روزها، ماها به اعتبار آنچه که در آن زمان برابر است، زمان روز باشد یا شب باشد یا هفته باشد یا ماه باشد یا سال باشد، به ارتباط همان وقایع و حوادثی که در آن زمان رخ می دهد و به اساس از آن زمان فضائل کسب می کند. مثلا شب لیلة القدر شب است، چند ساعتی که شب قبلی و بعدی است و هم چند ساعت تاریک است، فقط ویژگی های شب است او. اما چرا شب لیلة القدر به همه شبها برتری دارد و از هزار ماه عبادتش به نزد پروردگار بالاتر و بیشتر است؟ علت این است که در این شب قرآن نازل شده است. نزول قرآن باعث از این می شود که شب لیلة القدر فضائلی کسب می کند. همچنین وقتی که بر می گردیم به ماه محرم، که خداوند جل ذکره در سوره توبه می فرماید ان عده الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، عدته به اصطلاح مقداری ماها به نزد پروردگار یا عددی ماها به نزد پروردگار 12 است. 12 ماه است. یوم خلق الله السماوات والارض، از روزی که خداوند جل ذکره آسمان ها و زمین را آفرید. ماها 12 ماه از طرف خداوند تعیین شد. منها اربعه حرم،
چهار ماهی است که اونها برتری دارن و فضائلی دارن که به نام ماهای حرم نامیده شدن، که اون چهار ماه عبارت است از ماهی ذوالقعده، ماهی ذوالحجه و همچنین ماهی محرم و ماهی رجب. به اصطلاح افغانی ما و شما حتی در این ماها قبل از اسلام هم در مابین قبائل متخاصم و اقوام به اصطلاح متخاصم و متحارب احترامی بود و آتش بس و یا اوربند می شد. یعنی همین ماها قبل از اسلام هم که بقایای از سنت ابراهیمی در جزیره العرب باقی بود، به این ماها هم عرض گذاشته می شد. مشرکین نمی جنگیدن در مابین خود. ماهایی که این ماها باید احترام شد به ارتباط زندگی انسان ها. و کسانی که احترام این ماها را نقض کرد و نقض می کردن، قرآن به شدت این فعل بدی ایشان را و یا این تخلف و قانون شکنیشان را قرآن به شدت محکوم می کند. انما النسیء زیادت فی الکفر یضل به الذین کفروا یحلونه عاما و یحرمونه عاما لیواطئوا عدة ما حرم الله فیحل ما حرم الله. در آیت بعدیش خداوند می فرماید، در اینجا مفهوم آیه مبارکه ایست و شأن نزول آیه مبارکه ایست که قبل از اسلام روابط عرب ها را با یک دیگر همیشه جنگ تشکیل می داد، خصومت، دشمنی، زندگی قبیلوی، زندگی دور از فرهنگ، دور از تمدن. همیشه قبائل غالب و قوی بر قبائل ضعیف وقتی که پیروز می شد، مال و دارایی از او را چور و چپاول می کرد، زنی از او را کنیز می گرفت، اطفال از او را غلام می گرفت، مقاتلین از او را می کشت. که نور اسلام درخشید، پیغمبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم فرستاده شدند، قرآن آمد، از همان قبائل متخاصم، از همان قبائل متقاتل و متحارب که همیشه در ما بینشان جنگ و خصومت زندگیشان تشکیل میداد، بهترین امتی اسلام برای انسانیت عرضه می کنه که هر فردی از افراد آنها امروز بالای ما و شما حق دارد. از نام مبارک از اونها لذت میبریم. اینها کی بودن؟ گروه های متخاصم، متقاتل، متحارب، به هیچ قانونی پابند نبودن. اگر بخشی از سنن ابراهیمی در ما بینشان هم بود، او را به شکلی درست هم رعایت نمیکرد. اینجاست که اینها چی میکردن؟ وقتی که در ماه محرم طور مثال اگر جنگ و کشتار در ما بینشان رخ میداد، میگه خیر است، به جای محرم ماه بعدیش حساب میکنیم در محرم. اگر در محرم بین خود میجنگیم، قتل و قتال میکنیم، ربیع الاول به جای محرم احترام میکنیم. ببینید تصرف در حکم پروردگار، تجاوز در حکم خداوند. اینجاست که قرآن میگه تعجیل ما به جای ماه دیگر، عوض کردن یک ماه به جای ماه دیگر، ماهی که خداوند گفته او را احترام بکن، با او به احترامی. و در ماهی که یک نوع آزادی است، او را به جای ماه محرم قرار دادن یا ماه ذوالقعده قرار دادن. یضل به الذین کفروا زیادتم فی الکفر، قرآن میگه زیادتم در کفر و شرکشان می افزاید. از یک طرف کفر و شرک عقیده مشرکانشان است، 360 بود و داخل بیت شریف هستی به او سجده میکنن و نظر و نظور و قربانی میکنن، ولی در پالوی همه تجاوزات و انحرافات عقیدویشان، این تجاوزات اجتماعیشان در کفرشان می افزاید که چیزی را که خداوند حرام قرار داده است او را حلال قرار میدن و خود گمراه میکنن و دیگرها را هم گمراه میکنن. برحال دوستای نهایت عزیز، اینجا است که این چهار ماه از جایگاه خاصی در قرآن و سنت برخوردار است. و به ارتباط ماه محرم همچنین حدیث صحیح است
که از پیغمبری بزرگوارمان صلی الله علیه و سلم روایت شده است که می فرمایند افضل صیام بعد از صیام رمضان شهر الله المحرم، بهترین روزه بعد از روزه ماه مبارک رمضان روزه ماه محرم است. و افضل صلات بعد صلات الفریضه صلات اللیل، بهترین نماز، مقبولترین نماز به نزد پروردگار بعد از نمازهای فرض، بعد از پنج وقت نماز، نماز شب است. نمازی شب است. و در اینجا همچنین به ارتباط خودی فضائل عاشورا احادیث صحیح آمده است که از پیغمبری بزرگوارمان صلی الله علیه و سلم عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما روایت میکند که قدم رسول الله صلی الله علیه و سلم المدینه، تشریف آورد پیغمبر علیه السلام به مدینه، یعنی هجرت کردند. فوجد اليهود يصومون يوم عاشورا، دیدن که یهود در روز عاشورا روزه میگیرن. پس سوال کردن که چرا این روز روزه میگیرن؟ سبب روزه گرفتن تان در روز عاشورا چیست؟ در جواب گفتن ان الله تعالی انجا موسی و غرق فرعون و قومه فی هذا اليوم فصال موسى شكرا لله تبارك وتعالى فنحن نصوم، يعني اتباعا لموسى. ان روزی هست که بزرگترین واقعی تاریخی در روز رخ داده است که او پیروزی موسی علیه الصلاة والسلام است که خداوند جل ذکره موسی علیه الصلاة والسلام را نجات داد و فرعون را غرق کرد. همان بحر، همان بحری که باعث نجات موسی می شود باعث غرق فرعون می شود. قدرت رب العالمین ببینی، وقتی که تو با خدا باشی همه از توست، وقتی که تو با خدا باشی همه از توست. دیگر چیزها مسائل نجات بود. اینجا یک مکس داریم تا اینکه ایمانهای خود را تجدید کنیم و بدانیم که سنت الهی را ببینیم. بحر خلق شده است تا اینکه انسان غرق شود، ولی خداوند موسی را با قومش توسط بحر نجات میده. در وقتی روبرو شدن با بزرگترین طاغوت آن زمان فرعون، و خدا در طفلی موسی را توسط بحر یا نهر نجات میده. وقتی به دنیا میآید جواسیس فرعون در خانه ها میگردند که هر طفلی مردینه ای که به دنیا آمده است او را میگیرند ذبح میکنند. اگر دختر آمده باشد او را چه کاری ندارد، اگر طفل بچه باشد او را ذبح میکنند. وقتی جواسیس میآیند و گرد پیش خانه مادری موسی علیه السلام، خداوند به مادری موسی الهام میکند. ببینید و اوحینا الی ام موسی ان ارضعیه، به مادر موسی وحی کردیم، یعنی الهام کردیم، ان ارضعیه، این طفلک شیر بکن. فإذا خفت عليه، اگر نگران هستی فالقیه فی الیم، در نهر بیاندازش. اگر نگران هستی در نهر بیاندازش. این سنت الهی است. وقتی که یک انسان خانمی خود میگه که فکر باشه که می طفلک خنک نخورد، اگر زیاد نگران هستی خانه را گرم کنیم، احتیاط بکن طفلک. ولی خداوند میگه اگر تو نمیتونی با ما بتوش. توسط چیز خدا حفاظت میکنه؟ توسط نهر نیل. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم، اگر خوف زده هستی نگران هستی در نهر بیاندازش. إنا رادوه إليك ولا تخافي ولا تحزن، خوف نداشته باش، غمگین نشی. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين، دو نهی و دو بشارت در یک آیه مبارکه، دو امر، دو نهی، دو بشارت در یک آیه مختصر. این بلاغت قرآن است، تزبین الهی است،
خداوند موسی را بیمه میکنه در تفلیش توسط نهر، و خداوند موسی را نجات میده با قومش توسط بحر. ولا تخافی ولا تحزن فاذا خفت علیه فالقیه فی الیم، اگر خوف داری در نهر بیاندازش، امر خداوند شد. ولا تخافی، خوف نکن، نترس. ولا تحزنی، غمگین مباش. بشارت الهی چیست؟ انا رادوه الیک، ما ایره بر میگردانیم به تو. و جاعلوه من المرسلین، الى از جمله مرسلین و پیغمبرا ما ساخته ایم. همچنین میبینیم که دریا در فرمانی و فرمان الهی باعث نجات موسی میشود و باعث غرق کسی که ادعای خدایی را میکند، فرعون. می فرماید و اید فرقنا بکم البحر، وقتی را یاد بکنیم که ما کوچه ساختیم به شما بحر را. در مقوله و اشعاری شعرهای ما و شمای تو آمده است که در رود نیل فرعون غرق شده است. رود نیل یک نهر است، برابر آمو یا بزرگتر یا کوچکتر از آمو. بحر قرآن میگه در بحر احمر که اونجا کلان صحرای سیناست، قرآن میگه و اید فرقنا بکم البحر، وقتی ریاض کوچه ساختیم به تو بحر را. فانجیناکم، شما را نجات دادیم. و اغرقنا آل فرعون، فرعون را با فرعونیان غرق ساختیم. و انتم تنظرون، که به چشمایتان میدیدین. قصه نهایت عزیز یکی از وقایع تاریخی در تاریخ انبیاء علیهم السلام، پیروزی حضرت موسی و غرق دشمن خدا در روز عاشورا است. وقتی پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم از یهود از اهل کتاب این جمله را شنیدن که موسی با شکرانه نعمت پروردگار این روز را روزه گرفت، ما هم به اتباع موسی روزه میگیریم، چی فرمودن؟ فرمودن صلی الله علیه و سلم، خودشان هم روزه گرفتن و فرمودن که و نحن احق و اولا بموسى منكم، ما با موسى از شما سزاوارتر هستیم، ما به اتباع موسى از شما سزاوارتر هستیم. به خاطر از اینکه شما اگر در اینجا اتباع موسى را میکنین، در صدها احکام تورات احکام خدا و موسى را نقض میکنین، اما در اینجا ما پیروی میکنیم از موسی پیغمبر. این جمله است که دلالت میکند به اینکه در اسلام تعصبی وجود نداشت. مسلمان ها مکلفند که همان طوری که به پیغمبر خود ایمان دارند و احترام دارند، همان قدر ایمان و احترام به انبیای گذشته داشته باشند، وگرنه اسلام هیچ ارزش و ایمان هیچ ارزش ندارد. فصام رسول الله صلی الله علیه و سلم و امر بالصيامه، خودشان هم روزه گرفتند و اصحابشان و امتشان امر کردن به روزه گرفتن در روز عاشورا. حضرت ابو قتاده روایت میکند که سئل رسول الله صلی الله علیه و سلم عن صوم یوم عاشورا، پیغمبر بزرگوار علیه الصلاه و السلام از روزه عاشورا پرسیده شد، فرمودند مکفر للسنه الماضيه او یکفر السنه الماضيه، روزه عاشورا باعث محو گناه یک سال گذشته میشه. درباره روزه عرفه ما و شما یادتان اگر باشه صحبتی بود که سال گذشته و سال آینده را گناه خداوند میبخشه. پیش خداوند مشکلی نیست اگر ما به اخلاص روزه بگیریم، ریا نباشد، سمعت نباشد، به اتباع پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم. پیش پروردگار مشکلی نیست. در آن قضایایی که ما بین ما و ما بین پروردگار است، آن حقوقی که ما درباره از او تقصیر داریم و در برابر از او گناهگار هستیم، پیش پروردگار خداوند میبخشد. اما آن چه ارتباط دارد با گناهایی که منشأ آن نقض حقوق انسان است و حقوق بشر، باید حق به حقدار بسپاریم و بعد از او بر بگردیم به توبه. در غیر از او توبه انسان قبول نمی شود. خانه کسی را غصب کردی، با زور در او زندگی میکنی
و هر شبم تهجد تقضا نمی کنم. خانه غصب، خانه غصبی به زور گرفته ملک مردکه رو در او قطر ساخته و هر شبم تهجد می خوانی. خدا توبه کردم، خدا میگه توبه تا آنچه به ما ارتباط داره و قبول کردم. خانه مردکه رو بودی تا اینکه معاملات به او پاک شو، بعد از اون انشاءالله مشکل حل است. بینند دوستای عزیز، هر جا که طور مثال در قرآن و سنت صحبت از این که توبه و یا عبادت باعث محو گناهان می شود، گناهی که به ارتباط حقوق خداوند است، چرا او غنی است، او غفار است، او به گناهی تو دو نقص نمیاد در ذاتی از او، در صفاتی از او، به عبادتی تو ضرورت ندارد، در ذات و صفاتی از او کدام اضافگی نمیاد. ولی فکرت باشه که این نقص باید جبران بکنی تا اینکه رب العالمین راضی شود و توبه تو قبول شود که حقوق دیگران را به اهلشان و به اربابشان بسپاری. و همچنین حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها که از امهات المؤمنین و مادر مؤمنانم، می فرمایم که رسول پاک صلی الله علیه و سلم چند چیز را تا زنده بودن ترک نکردن. یکی روزه عاشورا، دو سه روز، و سه ده روزی ذوالحجه، چهار دو رکعت سنتی بامداد. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم این چهار چیز را در تمام حیاتشان از پیشان فوت نشد، حتی در درجه وجوب قرار دارد. فضائل زیادی دارد که حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه یا حضرت ابو ذر یکی از این دو صحابی جلیل القدر می فرماید که امرنی خلیلی بثلاث، دوست من خلیل یعنی محبوب من کی بود؟ صلی الله علیه و سلم. محبوب من به سه چیز مرا امر کرد: ان اصوم من كل شهر ثلاثه ايام، که از هر ماه سه روز روزه بگیرم و بهترین روزها 13ام 14ام 15ام، و دو رکعت نماز چاشت ان اصلي ركعتي الضحى ترک نکنم، و وتر قبل از اینکه میخوابم وتر خدا بخوانم. آن اگر در صورتی که انسان به تهجد پابند باشه و در آخر تهجد یا بعد تهجد اگر وتر شب بخواند، ای انشاءالله ثواب بیشتر است. اما اگر فوت شدن وتر باشد، باید پیش از خوابیدن انسان وتر بخواند. دوستای نهایت عزیز، همچنین حدیثی به ارتباط عاشورا در باره فضیلت روز عاشورا یا صوم عاشورا میاد. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم از پیشان روایت شده است که فرمودن اگر لئن بقیت الى عام قابل، اگر زنده بمانم تا به سال آینده، لعصومن تاسوعا، روزی نهم هم با امرای روزی عاشورا روزه میگیر. دوستای عزیز، این است جایگاه عاشورا، این است آنچه که ما مسلمان ها مکلف است به خاطر احیای سنتی پیغمبری بزرگوارمان صلی الله علیه و سلم که او روزه است، روزه روزی نهم و روزه روزی دهم. ببینید چقدر فضائل است. تمام روزه های دهی مای قوس و جدی و خودتان معلوم است روزه ها تقریبا از 9 ساعت 10 ساعت بالا نیست، بیشتر نیست، نه گرمی است نه مشکل است. اگر این روزه روزه بگیریم بجای شوله های رنگارنگ، چقدر دور مانده ایم از سنت. به جای شوله های رنگارنگ، شوله رنگ نه، روزه روزه بگیریم. انشاءالله خواهم دوستا آماده هستن، انشاءالله میاییم به طرف اهل بیت رضی الله تعالی عنه. اهل بیت کیست و ما مسلمان ها در برابر اهل بیت چی مسئولیتی داریم؟ متاسفانه در برادرای تسنن هم جاهل وجود داره، در برادرای تشیع هم جاهل وجود داره. یک شوخی کنم، برادرای اهل تشیع فکر میکنن که اهل بیت از خودشان است
و یک تعداد زیادی برادرای اهل تسنن که اصلا خبر ندارن، فکر میکنن که خواه وقتی که صحبت از حسین میشه، حسین خواه از شیعه بود، علی از شیعه بود، ما را به علی بیچ، ما را به علی چی. این چنین نیست. بیشتر از 50 حدیث درباره جایگاه و فضیلت اهل بیت روایت شده است. ما نمیتونیم که در وقت کم او را همه شب از همه شما دوستا برسانم، و امکان داره انشاءالله که اگر زنده باشیم برخی ازیرا در جمعه آینده صحبت خواهیم کرد، و انشاءالله روز پنجشنبه همچنین شنیدم که علما انشاءالله کنفرانسی پیرامون جایگاه اهل بیت و فضائل عاشورا دارن که در انشاءالله اشتراک همگی ما خواهیم کرد انشاءالله. دوستان آیات عزیز در قرآن اهل بیت وقتی که ذکر می شود در سوره مبارکه ابراهیم و همچنین در سوره مبارکه ابراهیم و یا رعد سوره هود ببخشید، و در سوره مبارکه احزاب خطاب ملائکه به حضرت ساره رضی الله عنها خانم حضرت ابراهیم، وقتی که آمدن ملائکه ها بشارت دادن حضرت ابراهیم را که خداوند به تو فرزند میده، و بشارت دادن حضرت ساره را خداوند به تو فرزند میده. حضرت ابراهیم پیغمبر اولوالعزم خداوند درک کردن، ولی حضرت ساره تعجب میکن، میگه یا ویلتا اعلد و انا عجوز و هذا بعلی شیخا ان هذا لشیء عجیب. یا پروردگار، ما صاحب فرزند نشوم، ما صاحب فرزند نشوم، یک خانمی که عمرش از 80 بالا چی تو، و هذا بعلی وی شوهری ما شیخ فانی. ملائکه برش میگه اتعجبین من امر الله رحمت الله و برکاته علیکم اهل البیت. آیا تعجب میکنین از امر پروردگار و از قدرت پروردگار؟ رحمت خدا و برکات خدا بر شما باشد ای اهل بیت. خطاب در اینجا به حضرت ساره رضی الله تعالی عنها. در سوره احزاب قرآن آیاتی را پیرامونی ازواج مطهرات یا امهات المؤمنین یا مادران مؤمنان، یعنی خانم های پیغمبر صلی الله علیه و سلم، آیاتی را ذکر میکنه. در اولی سفاره 22 و آخری سفاره 21 سوره احزاب، انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت قبل ان يجوا ولا تبرجنا تبرج الجاهليه الاولى وقرنا في بيوتكن. در خانه های خود باشین، وقار خود حفظ بکنین، جایگاه خود بفهمین، با خود احترام داشته باشین. لستن که احد من النساء، شما مثل زنان عادی نیستین، میفهمین که ارتباط شما با کیست. شما در نکاحی بهترین انبیاء علیه الصلاه و السلام هستین، خدا بشناسین، بناء به خانه خود آرام باشین، و تقلید و پیروی از لباس و حرکات زمان جاهلیت نکنین، در حالی که نمیکردن. یک نوع تنبیه قرآن است، راهنمایی و ارشاد قرآنی. انما يريد الله، بدون شک الله تعالی میخواهد، اراده دارد، لیذهب عنكم الرجس اهل البيت، از شما دور بسازد هر نوع غبار و پلیتی را ای اهل بیت. خطاب به کیست؟ به خانمای پیغمبر صلی الله علیه و آله. و یطهرکم تطهیرا، و شما را به یک نوع پاک کردنی پاک بسازد. برمیگردیم به احادیث شریف. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی الله تعالی عنه که اکثریت برادران میشناسن کی بودی، شخصیتی بزرگ، از زبانی از پیغمبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم روایت میکنن، وقتی که میگه پیغمبر علیه الصلاه و السلام با نصارای نجران مباهله کردن، مباهله به این معنا نصارای نجران خواستن و برشان گفتن که دین اسلام را بپذیرین، دینی بر حق است، من از طرف خداوند فرستاده شدم تا به شما حق برسن. در غیری از او
ما آماده هستیم که با شما مباهله. مباهله در زبان عربی به این معنا که دعا میکنیم که هر کس بر حق است خداوند او را حفاظت بکند، هر کس ناحق است خداوند او را تباه بکند. وقتی پیغمبر علیه الصلاه و السلام پیشنهاد کردن مباهله را و آیه مبارکه نازل شد، ارشاد الهی، قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. بيدامه آیات ندعو ابناءنا وابناءكم، فرزندانتان شما بخواهید ما میخواهیم، و نساءنا و نساءكم، و خانمایتان هم شما بیارین ما هم، و انفسنا و انفسكم، خودتان هم حاضر شین ما هم حاضر میشیم. ثم نبتهل، بعد از آن مباهله میکنیم، دعا میکنیم که هر کس ناحق است خداوند تبایش کنه. فنجعل لعنت الله علی الكاذبین، میگردانیم لعنت خدا را بر بالای کسانی که دروغ میگویند. همگی فرار کردند. پیغمبری بزرگوار صلی الله علیه وسلم وقتی امر خداوند شد که اهل بیت خدا جمع کن، دعا علیا و فاطمه و حسنا و حسینا، حضرت علی، حضرت فاطمه، حضرت حسن و حضرت حسین را خواست، دستای مبارکه بالا کرد و فرمودن اللهم هؤلاء اهل بیت، پروردگارا اینها از اهل بیت ما هستن. با ام المومنین عایشه میریم، حضرت ام المومنین عایشه فقیه ترین زن در تاریخ بشریت، دانشمندی بزرگ، مادری نهایت ذکی، کسی که اکثر قرآن در خانهش نازل شد، اکثریت قرآن پاک در خانه و نوبت حضرت ام المومنین عایشه نازل شده است به پیغمبر صلی الله علیه و سلم. روایت میکنند، از زبان مادرمان میشنویم، خرج رسول الله صلی الله علیه و سلم ذات یوم، بیرون میبر آمدن پیغمبر علیه الصلاه و السلام یک روز، یک چادری ابلق داشتن پشمی به اصطلاح موش، در همین لحظه حسن ابن علی داخل شد، در زیر چادرشان گرفتن حسن، حسین اجازه گرفتن و داخل شدن، خرد سال بودن، حسین در زیر چادرشان گرفتن، حضرت علی داخل شدن، حضرت علی را در زیر چادرشان گرفتن، حضرت فاطمه داخل شدن، حضرت فاطمه را در زیر چادرشان گرفتن، و بعد از آیه مبارکه را تلاوت کردن، انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا، خداوند میخواهد که پاک بسازد شما را ای اهل بیت و دور بکند از شما هر نوع غبار و گندگی را. راوی حدیث کی فراموش کردیم؟ حضرت ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی. با فاطمه کدام دشمنی داره؟ خیر. با علی، با حسن، با حسین، خودشان روایت میکن، حضرت ام المومنین خودشان روایت میکن. یک قدم پیش میره، بازم حضرت ام المومنین از مادر خود میشنوی، روزی از روزها همه خانم های پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دورشان جمع بودیم، فاقبلت فاطمتو، فاطمه تشریف آورد. میفهمین که فاطمه کیست؟ دختری پیغمبر خدا زهرا، سیدت النساء اهل الجنه، سردار زنان اهل جنت. پیغمبر علیه الصلاه و السلام خودشان استاد شدند به احترام حضرت فاطمه، فقالت، فرمود مرحبا بابنتی، مرحبا میگم به دختر خود. ببینید کجا مجلس بود، از مجلس خانمایشان بلند شدند و در پالوی خود حضرت فاطمه را شاندند، در گوششان چیزی گفتند، فصارها رسول الله صلی الله علیه و سلم، چیزی خفیه در گوششان گفتند، گریان حضرت فاطمه بلند شد. بعد از لحظه‌ای باز در گوششان چیزی گفتند، فضحکت
بخنده آمدن. وقتی فلما قام النبی صلی الله علیه و سلم، وقتی که پیغمبری بزرگوار از مجلس تشریف بردن، رفتم پیشش، گفتم فاطمه، گفت بله، گفتم یک بار گریان کردی و یک بار خنده کردی، این چی سر و رازی بود؟ گفت که حالا برات نمیگم، یک وقتی باز انشاءالله در حیات پیغمبر علیه السلام برات نمیگم. وقتی پیغمبر علیه السلام از دنیا تشریف بودن، رفتم به خدمتشان، گفتم که فاطمه یک وعده گذاشته بودی، گفت بله حالا حاضر هستم که برات بگم. گفت وقتی که پیغمبر علیه السلام به گوشی ما گفت که فاطمه، گفتم بله پدر جان. گفت هر سال جبرئیل یک بار قرآن دور میکرد، امسال به من دو بار قرآن دور کرد، دو بار قرآن پاک به من دور کرد. پدرت از دنیا مهروان اشاره به طرف ایست که من از شما رخصت میشم. حضرت فاطمه خدا کنترل کردن نتونست، شدید گریان کرد. وقتی که بی صبری مرا دید، فاطمه، گفتم بله قربان. طب الا ترضین ان تکونی سیدت نساء اهل الجنه، آیا نمیخوای که سردار زنان اهل جنت باشی؟ گفتم بله قربان، افتخار دارم. ای باعث یادی شد که گفتی فتقی و صبری، از خدا بترسی صبر بکنی. ای باعث یادی شد که من خوشحال شدم، دوباره خنده کردم و خندان از پیغمبر علیه السلام به این جمله شان مرا خوش ساختم. دوستای عزیز، این هست نمونه از اهل بیت. اگر خداوند خواسته باشه انشاءالله صحبتی داریم انشاءالله در جمعه آینده، که ما مختصر خدمتتان عرض کنم که در برابر اهل بیت پیغمبر علیه السلام چی مسئولیت داریم. اول پیروی و اتباع از اهل بیت. دو محبت اهل بیت. پیغمبر صلی الله علیه و سلم خودشان می فرماید خدایا این دو بچه ای ما، این دو فرزند ما، حسن و حسین، ما دوستشان می دارم، تو دوستشان بدار. الهی دوست بدار کسی که یار دوست دارد، و دور بودن از هر نوع خرافاتی که خلاف سنتی جدی امجدشان می باشد. یه هست بعضی مسئولیتی ما در برابر اهل بیت. می فرماید که اهل، حضرت ابو ذر روایت میکنه، اهل بیت مثل سفینه نجات است، کشتی نجات است، کسی که سوار شد نجات یافت و کسی که ماند غرق شد. و همچنین دو دستاویزی بزرگ برتان گذاشتم، کتاب خدا و سنت خود، در دیگر حدیث کتاب خدا و اهل بیت خود. هیچ وقت اهل بیت پیغمبر از سنت جد امجدشان به قدر سری سوزن مخالفت نمی کنن. بنابراین دوستای عزیز، انشاءالله اگر خداوند خواسته باشن در جمعه آینده صحبتی خواهیم داشت پیرامونی یکی از ستارگان اهل بیت، از کسانی که در روز عاشورا بزرگترین واقعی رخ داد در تاریخ اسلام، واقعی دلخراشی در یک جانب، واقعی که مدرسه شجاعت، مدرسه جرأت، مدرسه قیام و مدرسه زنده را برای امت جد خود به جا گذاشت، حضرت حسین رضی الله تعالی عنه. نه مدرسه گریان و مصروف شدن در دیگر کارا، مدرسه مرد سازی، مدرسه مل، یعنی حسین کی؟ امام شجاعت، قائد جرأت، بخاطر کلمه حق به هیچ کس سری تسلیم خم نمی کند. ای به نسل امروز، به جوانای ما، امام حسین مدرسه است، به مدرسه حسین سر بزنیم و از او جرأت و شجاعت در برابر استکبار جهانی بیاموزیم.
دوستان عزیز، چون روزا کم است و وقتم کم، یک جمله‌ای که قابل ذکر است، اصالتاً از طرف خود و کالتاً از طرف ملت شریف و نجیب خود باید ذکر بکنم. دوستان زیاد از هر جا تماس گرفتن و خودم هم به شنیدن این جمله ناراحت شدم. بلی، اگر به شخصی از اشخاص، به ارگانی از ارگانها تخت و تاز می شود، تا به جای قابل تحمل است. اما به ملتم هیچ نوع تخت و تازه تحمل کرده نمی تانم. در این اواخر یکی از جنرالهای نیروهای خارجی در یکی از مصاحبه های خود کلمه را به کار برد که هر افغان شجاع و هر افغان با وجدان تکان داد. جمله شاید اکثریتی مطلقتان شنیده باشین که فساد، فساد جزء کلتور افغان هاست. من اینجا بسیار بخون سردی، عاقلانه، حکیمانه، در فضای آزادی و به اصطلاح دموکراسی با جنرال صاحب چند لحظه صحبتی دارم با اجازه شما. و جنرال صاحب باید بدانید که اگر کلمات از ما است، این تعبیر اگر از ما است، ولی شعور 35 میلیون افغان است، شعور 35 میلیون افغان شجاع و مومین است. چند لحظه ما خود صحبت میکنیم، ما چون خودم هم احساسات خوش ندارم به این مسائل ما و شما حکیمانه صحبت کنیم و بحث کنیم. از نظر شما فساد چیست؟ فساد انواعی دارد. بدترین فساد تجاوز است. بدترین فساد تجاوز است. قتل انسانها بناحق است. من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا. اي ايات ده قران ما آمد است، اي مفهوم تورات هم است که ما فرض گردانیدیم بر بنی اسرائیل و خودت هم همو تیپه داری. کسی یک انسان را بنا حق از بین میبرد، گویا انسانیت از بین برده باشد. در ناکاساکی و هیروشیما ما بم پاش دادم یا تو؟ به تاریخ بر بگرد، هزارها انسان، هزارها انسانی بیگناه را چی میکنی؟ هزارها حشره بیگناه، به میلیونها نباتاتی که ذکر خدا را می کردن همه از بین رفت. آبا و اجدادی می کار کردی، آبا و اجدادی خودت مفسد توستی یا من؟ ظلم و استبداد بالای ملتی مظلوم ویتنام آبا و اجدادی ما کرد یا تو؟ بلی، من با آبا و اجداد خود افتخار دارم. من تاریخ 10,000 سال قبل از میلاد تاریخ دارم. ما از محمدی و عربی صلی الله علیه و سلم و سلمان، با ابو حنیفه، با سید جمال الدین، با احمد و محمود، احمد و محمود اخو میشناسید، محمود غزنوی، احمد شاه، ای تو شخص افتخار دارم، تاریخ دارم. اینا نور در دنیا رساندن. ولی تو متوجه باش، هیچ فردی از افرادی آبا و اجدادی ما به فساد مبتلا نبود. هیچ جا ثابت کردن در تاریخ بشریت نمیتونیم که افغان ها متجاوز بوده باشند. بله، محمود و احمد نور اسلام به این دوستان انتقال دادن. تو خاک مرا میشکافی تا اینکه از قلبی از او سرمایه مرا دزدی کنی، ولی بابای ما در اونجا با بت بلغت میزند، با بتی که از جواهر ساخته شده است بلغت میزند، میگه بشکنانی نوش که در آینده نگوین که افغان ها به خاطر طلا و نقره هندوستان به هندوستان آمدند.
پس مفسد کیست؟ تو هستی یا من؟ متوجه باش، از شوکاتت بیرون پای نمان. به سرنوشت 35 میلیون مسلمان متدین بازی نکو. فرهنگ کی ملوث به فساد است؟ تو از کشفت چند سال می شود؟ ما با آدم علیه السلام زنده بودم و آمدم. از کشفت تاریخت کجاست؟ نابا و اجدادی من، ایمه ای من، بشریت از جنگل، از جنگل نشینی به شهر نشینی آوردم. تو در جنگل زندگی می کردی، در وقتی که بزرگان من نور اسلام گرفته در دنیا تاریکی ها را در هم پاشیدن، تاریکی ها را از بین بردن، ثقافت و فرهنگ اسلامی را حاکم ساختن حتی در قاره اروپا. بنعن فکر کنم اشتباه کردی. بله، ملتی را از اول تا با آخرش نابود ساختی به اتهام از یکی سلاح کشتاری دستی جمعی دارد، ولی بازم میگه که متاسفم. آیا تاسف کفایت میکند در برابر چنین جرمی؟ مفسد کیست، توها یا من؟ هزارها خانه گلی مرا در نیم شب بلغت بوتت زدن، دروازه او را در هم میشکن، حریم انسان احترام نمیکن. هزارها طفل من زیر بمباردمانت نابود میشود و هزارها زنی بیگناه، حتی شنیدم که مادرانی که حمل خود انداختن از شدت خوف. مفسد کیست، تو یا من؟ بلی، سوال میکنم از پیشت. افغانها در تاریخ بشریت به نام گدایگر افغانی را کس نمیشناسد، به نام رشوت خور نه. داود خان خداوند ببخشش رحمت الله علیه، در زمان حکومتش کس جرأتی نمی کرد که به نام رشوت به کسی فسفسک کند، حتی در وقت کسایی که کمونیستشان می در وقت مجاهدین همچنین. بلی، یک نارامی هایی بود که زیر پرده دستی استعمار بود، ولی هیچ کس به اختلاس و فساد اداری متهم نبود. ولی ایکو ارمغانی توست، میلیارده ها ضربی میلیارده ها که به کشوری مسرازیر کدی کجا رفت؟ از خودت میپرسم سوال، مستحق بودم یا نبودم؟ به جایش مصرف میکردم یا نه؟ تو میگی نه به جایش مصرف نه، خود چرا به من داده را ایستی؟ اگر مصرف کردم در جایش کاری خوب کردم، چرا مرا متهم میسازی؟ اگر در صورتی که مصرف نکردم و خودت میفهمی که من ایره حیف و میل میکنم، چرا در این ظلم با من شریک هستی؟ دیگه هم بوجیه های دلار بالای من پاش میدی. بله، امکان دارد یک اقلیت قلیل که با تو سری بوجی را بگیره، به میلیاردها میآید، به میلیاردها پس دوباره به بانکای تو انتقال میکند. اگر تو امروز مالک وطنی ما خودم میدانی، قدرت داری که از این فساد جلوگیری شود، هان چرا نمیکنی؟ نه بفرمای. بسیار صحبتی آرام، یک دیگر را دو نمیزن، منطقی صحبت میکنیم و این فضای دموکراسی است. میتونی؟ نه بفرمایی. میتونی؟ نه میتونی هان و چرا؟ سوال هر هم متوجه تو میشه. بنعن اصالتن از طرف خود و کالتن از طرف ملت مسلمان و متدین خود تقضا میکنم که از این الفاظی که مشاعر ملت ما مجروح ساخته است و جریح دار ساخته است، بر ملای عام
یا در از طریق رسانه ها پوزش خواسته شود از ملت مسلمان افغانستان. با من موافق هستید؟ بله. پوزش خواسته شود که فساد جزء کلتور افغان هاست، از این جمله پوزش خواسته شود. در حال دوستان نهایت عزیز، وقت زی بیشتر نمیگیریم، درد است از هر طرف ولی درمان پیش امان است، نسخه از او پیش امان است انشاءالله. خداوند جل ذکره با ماست، حق با ماست. این ملتی است که هر کس در حق از این ظلم کرد نابود شد. بزرگترین سپر پاور جهان امروز در خریطه جغرافیای جهان موجود نداره. علت نابودیش چی بود؟ ظلم در حق ملت. هر ظالمی که در حق ملت ظلم کند، چرا این ملت ملت شریف است، ضرری از این تاریخ به کس نرسیده است، همسایه‌داری خوب دارد، متدین است، خوشباور است، به خدای خود متوکل است و به نام خدا همیشه جان داده و همیشه جان خواهد داد. در آخر سه چهار کلمه پیرامونی برادران تشیع و تسنن. امام حسین امام تسنن و تشیع است، امام وحدت و یک پارچگی است. خوش میکنم از پیش همگی برادران خود، هیچ نوع حرکات خدا نخواسته از چوکات بیرون انجام داده نشود که دشمن در کمین است. با بی‌نهایت احترام، احترام با در نظر داشت شعور یک دیگر. الحمدلله وقتی که اهل بیت از همگی بوده است، پس عمر و ابوبکر و عثمان هم از همگی ما و شماست، عایشه و حفصه هم از همگی ما و شماست، مادری همگی ما و شماست، بنان مشکلی نداشتیم. وقتی که مشکلی نبود است، خدا نخواسته اینطور نشود که از تجلیل یا از یادبود یا عاشورا خدا نخواسته، خدا نخواسته، خدا نخواسته با دیگرا اذیت شود، شعوری دیگرا زیر پاک قرار بگیرد یا پایمال شود، احترام نباشد. این چیزهایی است که اینها از مقتضیات و از متطلبات حضرت امام حسین و عاشورا نیست. عاشورای تقوا، شجاعت، وحدت، یک پارچگی و عاشورای احیای سنت رسول صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي بلطف كرمك أمتي إسلامي رأي خواب غفلت بيدار بصالح ملة مسلماني أفغانستان را زير مرحمة شفقة خود قرار بده. هذه بيشتر دستش به دروازه ای کس دراز نکنه، ذلت از بالای ملت من دور بساز پروردگارا. الهی ما را سری پای خود استاد بساز پروردگارا. الهی کسانی که به خاطر دینی تو و سربلندی دینی تو پروردگارا مبارزه میکنن، دعوت میکنن، پیروز داشته باشی. الهی کسانی که دشمن دینی تو و دشمن افغانستان هستند نابودشان بساز. الهی تو از همگی ما راضی باش و راضی شو. تمام مریضها را شفای کامل و عاجل نصیب بکن پروردگار. وحدت و یک پارچگی در ما بین ما حفظ بکن، در امتی ما بین امت اسلامی وحدت و اخوت زنده بساز پروردگار. اللهم صل على حبيبنا محمد وآله وصحبه. اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما ونورا ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت، وعلمني منه ما جهلت، وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر،
اللهم اجعل خير عمري آخرة، وخير عملي خواتمه، وخير أيامي يوم ألقاك فيه. اللهم إني أسألك عيشة هنية، وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني، وحقق إيماني وارفع درجتي، وتقبل صلاتي واغفر خطيئاتي، وأسألك العلا من الجنة. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار.